سلام. الان ساعت 7 صبح هستش. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی خدا. همونطور که می‌بینید این اپلیکیشن یا اون قسمت جستجو، حالا مثلا این ویدیو رو بعدی. سلام. الان ساعت 7 صبح هستش و حالا برای گرفتن وام حتما باید به بانک مراجعه کنم و چند تا مدارک رو به کارمندای بانک تحویل بدم و اینکه حالا کیف پول و مدارکی هم که گم کرده بودم و از شخص که پیدا کرده تحویل بگیرم. برای همین الان دارم میرم به سمت دورگاه. اومدیم اینجا تا حالا واسه یه صندلی ها رو صندلی خریداری کنیم، ولی متاسفانه نداشت، چون این پلاستیک‌ها واقعا آدم اذیت میکنن و الان که من فصل گرماست خیلی عرق میکنه. با رو صندلی زودتر بخرم تا صندلی هم کثیف نشن و خودم هم عرق نکنم.
دوست دارم حالو. Das was Anja? اول حواسه بود دستت بیشتر نبود.
ماشاءالله. والیبالی ما بسکتبالی. نه چپ راست چپ. خب بزن. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. خب من دیروز ویدیویی آپلود نکردم به خاطر یک سری از مشکلاتی که داشتم و پیجی اون مشکلات شده بودم. ازتون معذرت میخوام که شما دوستان عزیز رو نگران کردم. گفته بودم در ویدیوی قبلی بهتون قول دادم در مورد این سوال که با وجود ممنوعیت و فیلتر شدن یوتیوب در ایران، کانال های اشعاری یا مثل کانال خودم که در ایران فعالیت میکنیم چگونه در یوتیوب ویدیویی آپلود میکنیم. خب این یک سوال فنی حساب میشه. اگه اجازه بدی من در آخر ویدیو بهتون نشون بدم زمانی که من میخوام برم همین ویدیو رو واسه شما دوستان عزیز بارگذاری کنم. ما برسیم به سوالات شما. دوست عزیز نوشته میشه اسم منو ذکر کنی و سلام کنی. من سونیا از مکزیک هستم. سلام سونیا، امیدوارم حالت خوب باشه. من ممنونم که این کانال رو واسه تماشا کردن انتخاب کردی. آیا ایران 100% مسلمان هستن یا فقط فرقه دیگری هم هست؟ نه، در ایران یهودی، زرتشتی، مسیحیت و انواع دیگر از ادیان هم در ایران وجود داره. خوندم تو ایران به خاطر دزدی انگشت‌ها رو قطع میکنن، درست یا نه؟ در قانون اسلام یا در قانون جمهوری اسلامی ذکر شده اگر کسی چندین بار دزدی کرد و از این کار دست بر نداشت، از مچ دست اون شخص رو قطع میکنن دستشو. ولی تا به حال نشنیدم در ایران این قانون اجرا بشه، هرچند که در ایران این قانون وجود داره. چرا شوهر سابق می آید و زن سابقش را کتک می زند؟ خب دوستان، زن سابق، شوهر سابق هیچ گونه حقی ندارد که همسر سابق خودش رو کتک بزنه و اگر چنین کاری کنه اون زن میتونه از طریق دادگاه شکایت کنه و دادگاه هم از طریق قانون اون شخص رو مجازات میکنه و برای اون شخص دیه میگیره. چرا اینقدر دعوا تو ویدیو هست؟ واسه اینکه حالا بازدید ویدیوها بیشتر بشه و هیجانی تر بشن ویدیوها، این کار رو انجام میدن. وقتی اینجا میگویید دلار، منظورتان دلار ایران است؟ نه، ایران پول رسمی و رایج مملکت جمهوری اسلامی ایران ریال هستش و وقتی من دلار میگم منظور من دلار آمریکاست.
توضیح دهید چرا ازدواج با پسرعمو در کشور شما مجاز است. خب ازدواج دخترعمو و پسرعمو از دیرباز تا الان وجود داشته و حتی در دوره‌های ساسانیان و هخامنشیان ازدواج دخترعمو با پسرعمو جزئی از فرهنگ ما بوده و این فرهنگ تا به الان دستخوش تغییر نشده و در حال حاضر این اتفاق هم میفته. آیا کشور شما کنترل تولد ندارد؟ چرا خانواده ها این همه فرزند دارند؟ خب حدود چند سال پیش قانونی تصویب کردن و شعاری رو حالا بر روی دیوارها می نوشتن به این مضمون که فرزندان کمتر زندگی بهتر، ولی بعد از چند سال متوجه شدن که این یک تصمیم بسیار اشتباهی بوده، چون برآورد کردن در چند سال آینده جمعیت جوان کشور به صورت چشمگیری کاهش پیدا میکنه و جمعیت ایران اکثرا پیر هستن. به خاطر همین اون قانون و اون تصمیم رو برداشتن و الان سعی میکنن خانواده ها رو تشویق کنن برای تولید فرزندان بیشتر. مثلا یکی از تشویق های دولت قرعه کشی در شرکت های خودروسازی هستش. اگر کسی فرزندی 2 ساله حد اکثر 2 سالی داشته باشه میتونه در قرعه کشی حالا شرکت های ایران مثل سایپا و ایران خودرو شرکت کنه. میپرسم کانالی با تعداد بازدید کم مثلا 5 نظر یا اغلب هیچ سودآور است؟ خب دوستان، اکثر کانال هایی که راه اندازی شده در منطقه بازدید زیادی ندارن و شاید بازدید اونها به 1000 ویو نرسه و همونطور هم که قبلا گفتم به ازای هر 1000 بازدید در یوتیوب 3 الی 7 دلار به صاحب کانال پرداخت میکنه و اگر این کانال کمتر از 1000 تا داشته باشه و میانگین مدت تماشای اون ویدیو حداقل یا حد اکثر 10 دقیقه باشه روزی 100 دلار کسب میکنه، که واقعا نمیصرف. چرا ایرانی‌ها هزینه‌های اورژانس، بستری شدن و حتی خرید غذا و دارو را در بیمارستان‌های دولتی می‌پردازند؟ من این را در چندین کانال در ایران می‌بینم. خب اورژانس و آمبولانس وقتی یک بیمار رو به یک بیمارستان میبره به صورت کاملا رایگان هستش و عوامل اورژانس حق این رو ندارن که از بیمار یا همراهان بیمار پولی دریافت کنند و هزینه های بیمارستان اگر هم بیمارستان دولتی باشه باید پرداخت بشه و این هزینه ها بستگی به نوع بیمه هستش که ما در ایران ثبت نام کردیم. چندین نوع بیمه وجود داره: بیمه تامین اجتماعی، بیمه معلم و انواع دیگر. دوست عزیزی سوالی پرسیده که فکر کنم اهل ایران هستش و نمیدونم چه چگونه یک مرد 25 ساله میتواند 4 میلیارد تومان بدهی داشته باشد؟ خب همونطور که گفتم این بدهی به خاطر قتل غیر عمدی بوده که حالا اون زمان داشت و خانواده مقتول حاضر شدن در ازای 4 میلیارد به اون پسر رضایت بدن و این مبلغ توسط خیرین جمع‌آوری شد و آزاد شد.
من میخواهم بدانم اگر از طریق یوتیوب من $10 به شما هدیه کنم چقدر از این $10 به شما میرسه؟ خب یوتیوب به ازای هر کمکی که به هر کانالی میکنید 30 الی 50% از اون درآمد رو به خودش اختصاص میده و اگر ما $100 یا همون $10 که این بیننده حساب کرده رو خالصش رو بگیم که چقدر به ما میرسه، $10 فکر کنید 40% به یوتیوب، 15% هم به کسی که درآمد ما رو نقد میکنه، 55% از این $10 به سود یوتیوب و شخصی است که درآمد ما رو نقد میکنه و کمتر از $5 به ما میرسه. ایران و عراق به یک زبان صحبت میکنن؟ نه، ایران یک کشور فارس زبان هست و عراق یک کشور عرب زبان. آیا شما آزادی مذهب دارید؟ خب در دین اسلام ما وقتی به دنیا میایم دینمون قبل از اینکه حتی قدرت تصمیم گیری داشته باشیم دین ما انتخاب شده، چون از یک مادر و پدر ایرانی زاده شدیم، مسلمان زاده شدیم و اگر بخوایم دین خودمون رو عوض کنیم به عنوان یک مرتد شناخته میشیم و جزای مجازات یک مرتد سنگسار شدن و اعدام هستش. مثلا خواهر محمد رضا شاه قصد این رو داشت که از دین اسلام خارج بشه و به دین مسیحیت بپیونده. محمد رضا بعد از شنیدن این خبر بسیار شوکه میشه، چون از واکنش روحانیون و افراد مسلمان که در ایران زندگی می‌کردن واقعا می‌ترسید. من یک روز پیش از شما در مورد زوجهای طلاق پرسیدم، پس بد نیست دوباره بپرسم. اگر یک زوج متأهل به هر دلیلی طلاق بگیرند آیا آن زن سابق همچنان یکی از 4 زنی است که یک مرد میتواند با آن ازدواج کند؟ اینو واقعا من جوابش خودم نمیدونم. من دوباره این رو یادداشت میکنم تا در موردش تحقیق کنم و جواب درست رو به شما دوستان عزیز بدم. میشه بگی اون همه جهان پشتت مال خودته؟ نه، اونا همش مال خودم نیست، متعلق به حسابخونه هستش. چرا یک مرد فقیر با داشتن خانواده‌ای که به سختی میتواند با آنها امرار معاش کند زن دوم میگیرد؟ خب اینا همش سناریو و فیلمنامه هستش و زیاد خودتون رو درگیر این مسائل نکنید. من الان چون خودم تنها دارم زندگی میکنم، با وجود حالا اینکه خودم تنها هستم و شاید مشکلات چندانی هم نداشته باشم، نمیتونم به فکر ازدواج باشم، چه برسه اینکه با وجود مشکلات مالی بخوام زن دومم بگیرم. میدونید چرا پلر پخش نمیشه؟ نه متاسفانه نمیتونم. پول درمان بیماریش را ندارد و ماشین لوکس میخرد، چه چیزی مهمتر است؟ مگر سلامتی اول و ماشین دوم نبود؟ پس چرا شاکی است؟ بهره برداری از احساسات؟ خب دوست عزیز، خدا را شکر من تا به حال از کسی پول درخواست نکردم و اینکه من اون ماشین رو به صورت نقدی خریداری نکردم، به صورت قسطی هستش و من پول ماشین رو هنوز پرداخت نکردم و
من سلامتی خودم رو در اولویت قرار میدم، بعد ماشین و خریدهای لوکس. چه شما؟ امروز چرا ایرانیان هرگز از نسل‌کشی فلسطینیان صحبت نمی‌کنند؟ خب دوستان، من همیشه مخالف جنگ و کشته شدن مردم بیگناه بودم. حالا اگر اون کشور ایران باشه یا کشور اسرائیل باشه یا هر کشور دیگه‌ای باشه، من اون کشور رو که به مردم بیگناه حمله میکنن مقصر میدونم و ایرانیان زیادی هم هستن که برای حمایت از فلسطینیان راهپیمایی میکنن. حتی رهبر پیشین ایران آیت الله خمینی کسی بود که آخرین روز جمعه رو به عنوان روز قدس نامگذاری کرد و آخرین جمعه ماه مبارک رمضان رو روز قدس نامگذاری کرد و در این روز تمامی مسلمانان رو تشویق کرده تا به حمایت از فلسطین راهپیمایی کنه. در مورد حجاب، یک فعال در حال حاضر به دلیل برداشتن حجاب در اعتراض به زندان و محکوم به اعدام است. این خبر در کانال‌های خبری آرژانتین منتشر شد. من از این خبر اطلاعی ندارم، ولی خب همه خبرها که در رسانه‌ها میشنویم واقعیت نداره. حالا چند سال پیش دختری به نام مهسا امینی توسط حالا نیروهای انتظامی یا هر شخصی دیگه‌ای کشته میشه و علت دقیق این قضیه هم معلوم نیست. برخی ها میگن نیروی انتظامی و پلیس این دختر رو کشتن و برخی دیگه میگن این کار توسط اشخاص دیگه صورت گرفته. من تا از چیزی اطلاع نداشته باشم نمیگم. میتوانم بپرسم کدام روح را میپرستید؟ منظورتون نفهمیدم. عجب منظورتون خدا هستش یا دین؟ من همون خدای یکتا رو میپرستم و دین من مسلمان هستش. مذهبم هم شیعه. این درست است که مردان ایل قشقایی فقط مجاز به ازدواج با یک زن هستند و اینکه همسرشان موافقت کنند. درسته و این فقط مختص ایل قشقایی نیست، مختص همه ایرانی ها هستش و حتما مردان باید قبل از ازدواج دوم از زن اول رضایت بگیرن و اگر این کار رو نکنن دادگاه اونا رو مجازات میکنه. آقای عمران، من اهل ریو دو ژانیرو برزیل هستم. دقیق از شهر و بلد نیستم، کلمش سخته. من میخوام بدانم دونج به چه معناست و اگر ارز هست ارزش آن به دلار چقدر است؟ خب دونج حالا یه کلمه هستش معادل مترادف سهم هستش. چجوری بگم بهتون؟ اگر کودکی که مشکل سلامتی دارد و در 7 سالگی توسط مادرش نگهداری شود، آیا پدر میتواند او را از مادر بگیرد؟ خب اگر مادر توانایی نگهداری از اون دختر و اون بچه رو نداشته باشه، میتونه از طریق دادگاه اقدام کنه تا حضانت بچه رو حتی قبل از 7 سالگی بر عهده بگیره و اون رو از مادرش جدا کنه. من تو کانال‌های دیگه ایران دیدم وقتی یکی میره آب میاندازن و همچنین میبینم که با آجیل دود میاندازن. این به چه معناست؟
خب وقتی یه نفر میخواد به یک سفر دور بره، خانواده اون شخص پشت اون شخص مقداری آب حالا میریزن داخل یک کاسه و اون آب رو میریزن و این در فرهنگ ایرانی به این معناست که اون شخص به سلامتی اون مسافرت رو تموم کنه و با خونه برگرده. و آذیل هایی که گفتین دود میکنه در اصل اسپند هستن و در فرهنگ ایرانی به نشانه دور شدن چشم زخم و سعادت هستش. میخواهم بپرسم در تعطیلاتی که داری دولت ماهیانه بهت حقوق میده؟ مثل وقتی که سر کار میری؟ بله. معلمان در تابستون ها و ایامیش تعطیل هستن حقوق دریافت میکنن. آیا زن مطلقه که بچه‌هایش را بردن میتواند یتیمان پرورشگاه را بگیرد؟ خب یکی از قانون‌های گرفتن فرزندخواندگی اینه که اون شخص متأهل باشه و اگر مجرد باشه این امکان وجود نداره که سرپرستی یک بچه رو بر عهده داشته باشه. میخواهم این موارد شدید زنان و کودکان را فهرست کنید تا بتوانیم مستقیما به آنها کمک کنیم. آیا پول، تلفن، واتساپ بیشتر از شخصی چه میخواهید پرداخت میکند؟ نفهمیدم سوالتون رو. همانطور که میدانید اجداد من تا پدر بزرگ و مادر بزرگم همه ایرانی هستند. پدر من 100% ایرانی است، مادر من 100% ایتالیایی. اخیراً یکی از هم دانشجویان دانشگاه به من گفت تو هرگز ایرانی محسوب نمیشه. خیر، این گونه نیست. حالا اگر یک شخصی از یک پدر یا مادر ایرانی زاده بشه، اون شخص ایرانی محسوب میشه، حتی اگر نیمی از اون ایرانی حساب بشه و یکی از والدین اون 100% ایرانی باشه. شما را به عنوان یک هموطن و یک ایرانی قبول داریم. حالا کسان زیادی هم بودن در فوتبال ایران مثل اشکان دژاوی که در خارج از ایران به دنیا آمده بود و فکر کنم مادرش خارجی بود، ولی در تیم ملی فوتبال ایران بازی کرد و گل‌های بسیار زیبا و زیادی هم بسام مراسم. چرا مرد میگه طلاهایی که برای عروس به همسرش دادن مال اوست؟ این نباید باشد. در قانون جمهوری اسلامی ایران به این شکل هستش که میتونن هدیه رو پس بگیرن و اگر هویت اون هدیه تغییر نکرده باشه، شوهر میتونه تمامی طلاها رو که برای زنش خریده بود و به او هدیه داده بود رو پس بگیره. ولی اگر اون شخص، همسر، اون زن طلاهای خودش رو بفروشه و با اون طلاها یک زمین رو خریداری کنه، دیگه شوهر نمیتونه زمین رو از اون شخص پس بگیره، چون هویت هدیه تغییر کرده. راستی چه سرگردانی در 20 شهر تهران در 20 شهر ممنوع شده است، ولی متاسفانه همین طوری که شما میگید. تهران با محل زندگی شما چند ساعت فاصله دارد؟ خب حدود فکر کنم 6 الی 7 ساعت با من فاصله داره.
اگر فردی در زندان باشد میتوان او را برای کمک به خانواده یا زجر گرفتن تعطیلات با آنها چند روز آزاد کرد اگر اون شخص جرم بزرگی رو انجام نداشته باشه و شاکی خصوصی نداشته باشه. این امکان وجود داره که از زندان مرخصی بگیره و چند روز پیش خانواده‌اش برگرده. تعداد بازدیدهای شما چقدر است؟ فقط 24 ساعت است؟ یا اگر در روزهای دیگری ویدیو را تماشا میکنید باز هم حساب میشود؟ نه، ویدیوهایی که قبلا تماشا میکنید قبلا در کانال آپلود شده، اگر شخصی بعد از 1 سال هم اون ویدیو رو ببینه باز هم بازدید حساب میشه و بازدیدها در یوتیوب به صورت 48 ساعته نمایان میشن. یک قسمت در یوتیوب، استودیو یوتیوب وجود داره که با این عنوان نوشته 48 ساعته و در اون بخش میتونیم ببینیم که در 48 ساعت گذشته کل ویدیوهای ما چقدر بازدید داشته. خب دوستان، من آماده بشم و بریم نحوه بارگذاری ویدیو رو واسه شما دوستان عزیز بگم. مثل همیشه دوستتون دارم، با من همراه باشید. خب دوستان، الان هم داریم این جایی که سرعت اینترنت نسبت به بقیه جاهای حالا شهر سردشت بیشتره و اکثر کسانی که در یوتیوب فعالیت میکنن و کانال دارن به این نقطه از سردشت میگن. الان حدود 1 دقیقه دیگه به اون محل میرسیم. دقیقا اکثر افراد به این نقطه میان. راهنما بزنیم به این نقطه میان تا فیلمشون رو داخل یوتیوب بارگذاری کنن. این صفحه گوشی منه و میخوام وارد یوتیوب بشم، وارد کانال شوگار، یعنی کانال خودم. همونطور که میبینی این اپلیکیشن یا اون برنامه یوتیوب هستش. من روی این کلیک میکنم، ولی وقتی روش من کلیک میکنم با وجود این که اینترنت من 4G هست و روشن، متاسفانه یوتیوب در گوشی من کار نمیکنه و هر کاری کنی نمیشه، به خاطر اینکه یوتیوب در ایران فیلتر هستش. دوستان شاید با خودتون فکر کنید که فیلتر بودن و ممنوع بودن هم هستن و معنای یکسان دارن، ولی خب در اصل اینجوری نیست. فیلتر بودن یعنی دسترسی به یک برنامه یا یک سرویس محدود شده ولی ممنوع نشده. حالا بذارین از هوش مصنوعی بپرسیم. فیلتر بودن یعنی دسترسی به یک سرویس یا سایت محدود شده است
معمولا از طریق مسدود سازی اینترنتی. فیلتر ممکن است موقتی باشد و کاربران بتوانند با ابزارهایی مثل فیلتر شکن از آن عبور کنند. مثال، سایت یوتیوب در برخی کشورها فیلتر است اما کاملا ممنوع نیست. هنوز کسانی از آن استفاده می کنند. حالا معنی ممنوع بودن یعنی فعالیت یا استفاده از چیزی از نظر قانونی یا حکومتی ممنوع اعلام شده باشد. ممنوعیت ممکن است شامل تولید، توزیع، استفاده یا تبلیغ آن چیز باشد. مثال، داشتن یا استفاده از مواد مخدر در بسیار از کشورها ممنوع است. حتی فکر استفاده از ابزار دور زدن هم غیر قانونی است. خب امیدوارم که حالا تفاوت فیلتر و ممنوع بودن رو فهمیده باشین و اینکه دقیقه بارگذاری ویدیو رو هم بهتون الان نشون میدم شما چه کارهایی رو باید انجام بدید. همونطور که دیدین یوتیوب من کار نمی کرد و باز نمی شد. خاطر همین به فروشگاه پلی یا هر برنامه دیگه که سایر برنامه ها داخلش خرید و فروش میشن میری و اینجا قسمت جستجو VPN یا هر چیزی رو می نویسیم. VPN اینجا چند تا از VPN های خوب واسه ما معرفی کردیم. حالا من از قبل چند تا VPN خوب روی گوشیم نصب کردم. اکثر کسانی که حالا فعالیت میکنن در یوتیوب از این نوع فیلتر شکن یعنی آرگو استفاده میکنن. سعی میکنیم تا وصل بشه متصل شد. حالا وارد کانال میشیم. چه طول میکشه تا حالا فیلتر شکن خوب کار کنه. همونطور که میبینید فیلتر شکن اصلا واسه ما به راحتی باز میشه. خب اینم از کانال من، مشاهده کانال. حالا خب اینم از کانال من شوگار و واسه اینکه ویدیو آپلود کنیم ابتدا باید فیلتر شکن روشن باشه. اینم از علامت این هستش فیلتر شکن واسه ما فعال هست. روی علامت مثبت یا به اضافه کلیک میکنیم روی ویدیو و حالا هر ویدیو چی خواستیم رو انتخاب میکنیم. حالا مثلا این ویدیو رو بعدی همون چون مشاهده کردین و اطلاع دارین اکثر فیلم های من روی ساعت 3 بعد از ظهر به وقت ایران یا 4 بعد از ظهر تنظیم میشن. رعایت پذیری زمان بندی میکنیم کانال اون ویدیو رو مثلا واسه امروز 12 ژوئن ساعت 3 بعد از ظهر به وقت ایران و تایید. برمیگردیم و بارگذاری به همین راحتی و صبر میکنیم تا اون ویدیو کاملا آپلود بشه. حدود 2 ساعت 3 ساعت 2 ساعت باقی مونده تا ویدیو به صورت کامل در کانال آپلود بشه. امیدوارم که حالا از اطلاعاتی که بهتون دادم راضی باشین و اینکه امیدوارم هر کجای جهان هستین در هر کشوری که زندگی میکنید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشین. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.